Привет! امروز ما دیسکشن درباره چند و liturgical traditions میکنیم. من کوشش میکنم که یک اسم دیگه همین نویسم درباره این تاپیک. اگر فرصت داشته باشم برای نوشتن قسمت دیگه، پس این اولین قسمت درباره این تاپیک باشه. در این برنامه ما درباره این سوال صحبت میکنیم. این سوال چند از کجا آمده؟ میشه که ریتن چند نزد سال 800 AD شروع شده یا قبلا شروع شده؟ ما الان کم میدانیم که شاید میشه است که چنتینگ نزد سال 800 AD شروع شده. ما ثبوت داریم که بخاطر که از اون زمان ما ریتن چند داریم و هم یک ضرورت چیز ما باید حرف بزنیم که بعد از چند تمام موزیک در یوروپ از چند اینفلوئنس شده. یعنی همه موزیک که بعد از سال 800 AD کمپوزر نوشتند از چند موزیک اینفلوئنسد بودند. این همه چند ملودیز برای 1000 سال بعد از چند شروع شده وجود داشتند در همه موزیک. چند موزیک هم یک spiritual قسمت داره و هم با خاطر این دلیل مردم در این زمان هم چند موزیک میخرند. خیلی مارکتبل موزیک است، یعنی که بسیار مردم در این زمان هم چندینگ موزیک میخرند از موزیک ستور، با خاطر که این موسیقی خیلی مارکتبل است. این موسیقی یک spiritual قسمت داره، یک spiritual کامپوننت داره که مردم خیلی دوست دارن برای چندینگ موزیک. خیلی در نیو ایج زمان و هم این چندینگ موزیک وجود داره، خیلی مشهور است. قبلا از آمدن حضرت عیسی یهود مردم هم liturgical traditions داشتند و یهود مردم قبلا که از آمدن از حضرت عیسی و اونها هم liturgical traditions داشتند و همیشه است که این یهود مردم چنتینگ میخوانند از یک طریقه عبادت. اما در اون زمان بسیار مردم شک میکردند، یعنی آنها suspicious بودند از pagan rituals. یک نتیجه از این شک که یهود مردم داشتند از پیگانیزم بوده که در زمانی که یهود مردم غلام از رومن حکومت شدند، سازها یعنی instruments مجاز نبودند در برنامه یا عبادت از یهود مردم. بعد از رومن کاتولیسیسم state religion شده در یوروپ، پاپ گرگوری کوشش کرده که همه طریقه عبادت از عیسی مردم یونیفرم باید بشود. میشه است که الان اون نام برای چنتینگ که ما استفاده میکنیم یعنی گرگوریان چنت ما میگیم، با خاطر که پاپ گرگوری بوده. گرگوریان چنت از خاطر پاپ گرگوری کوشش میکرده که همه طریقه عبادت از همه عیسی مردم یونیفرم باید بشود. اولین چیز میخوام بپرسم از همه شما که در یک عام روز از زندگی شما، من الان میپرسم از شما، در یک عام روز از زندگی شما موزیک بر شما چه میکنه؟ آیا موزیک در زندگی شما فرق میسازه؟ شما رادیو میشنوی؟ از شروعات هر روز شما صبح، یعنی که وقتی که صبح است، شما موزیک میشنوی؟ شما چقدر دوست داری برای موزیک؟ آیا موزیک یک مهم قسمت از زندگی شما داره؟ ما فکر میکنم که چند مردم زود صبح موزیکی میشنوند و هم چند مردم رادیو میشنوند وقتی که درایو میکنند به کار یا دانشگاه میروند و موزیکی میشنوند و چند مردم در هدفونز میشنوند وقتی که سفر میکنند و هم وقتی که لنچ میخورند. اگر رستوران موزیک داره و هم اونجا شما میشنوید. در رستوران شما موزیکی میشنوید وقتی که شما میخوری لنچ میخوری. و هم چند مردم موزیک در دماغ میشنوند، یعنی بغیر رادیو، بغیر هدفونز، بغیر سی دی پلیر، در دماغ شما نغمه شما میشنوید. شما یاد میآورین از یک خاص نغمه که برای شما دوست داری، شما از اون نغمه شما یاد میآورین و بغیر اون موزیکی شما میشنوین اون موزیک در دماغ شما. شاید میشه است که وقتی که شما در بازار هستی، شما بازار میروی،
شما میخواهی بخرین، فروتس میخواهی بخرین، غذا، لباس. و وقتی که شما در بازار هستی شاید میسه است که سازنده پرفارم میکنن در مارکت. شما ببینین که به دوست شما میگین که ببینین که اونجا سازنده پرفارم میکنن وقتی که شما میخرید در بازار. و هم تلویزیون و فیلمز موزیک دارن و هم وقتی که شما ورزش میکنین شاید شما موزیکی میشنوین. و اگر شما میدانین در زورخانه سازنده دنبک میزنن و مردم پهلوان ورزش میکنن حالا که میشنون به تنبک که سازنده میزنن. و شاید وقتی که شما ورزش میکنی شما هم میشنوین موسیقی. آیا شما یک دیگه سوال میخوام بپرسم از شما که آیا شما رکورد پلیر شما استفاده میکنید؟ سی دی پلیر، رادیو، آیفون؟ آیا شما خود ساز میتوانین بزنین؟ شما خود ساز میزنین؟ الان میخوام بپرسم که آیا این همه طریقه که شما استفاده میکنین وقتی که موزیک میشنوین چه فرق میسازه در زندگی شما؟ شما خود ساز میزنی، شما رادیو میشنوی، شما در فیلم و تلویزیون شما موزیکی میشنوی، شما در بازار شما میخرین، وقتی که شما میخرین شما موزیکی میشنوین. و این همه طریقه که شما استفاده میکنین وقتی که موزیک میشنوین چه فرق میسازه در زندگی شما و چه فرق داره؟ ما فکر میکنم که برای چند مردم شنیدن موزیکی انرژی میدهد به شما انرژایزد میشوی. و هم شاید میشه که شما استفاده موزیک میکنین از یک طریقه عبادت، مثل که چشتیه، صوفی، یا یک طریقه عبادت است برای شما وقتی که شما موزیکی میشنوید. یا شاید شما برای تمرین از یک زبان شما موزیکی میشنوید. ما خودم برای زبان تاجیک دوست دارم، زبان داری دوست دارم و مالداری نغمه میشنوم. یا شاید شما میخواهی که در یک گروه داخل بشید، شما خود میخواهی که شما در یک گروه موزیکی شما داخل میخواهی بشید و ببینین که موزیک و وجود بسیار مهم رشته داره. و الان ما درباره موناستیک لایف یا زندگی عبادت میخوام حرف بزنم. اگر شما هرگز یک مانک یا نن دیدین، از این مردم طریقه عبادت ما در لاتین میگوییم لابور ات اورار، یعنی to work and to pray، کار و بازی. برای این مردم که کل زندگی عبادت میکنند، موزیک هم یک مهم قسمت از زندگی آنها است. و هم در رومن کاتولیسیسم مانکس و ننز نگاه نمیکنند و دیگه آنها با عیسی یا کریست نگاه میکنند، آنها برایدز اف کریست میشوند. و هم برای این همه مردم موسیقی یک طریقه عبادت است. در شروعات مدرسه یعنی مانستری که ننز و مانکس داخل هستند، برای این مانکس و ننز خیلی دور از شهر مردم میساختند، یعنی که این مانستری خیلی دور از شهر بودند. اما آهسته آهسته مانستریز هم یک قسمت از سوسایتی شد. این عجیب بوده چون که در شروعات از این مانستریز معنی یک تنها زندگی عبادت بود، یعنی که معنی از زندگی از این همه مانکس و ننز عبادت بود و هر وقت، هر نفس، هر طریقه فقط عبادت میکرد. شما باید بدانید که معنی از کلمه ریچوال چیه. ریچوال شما یاد باید ببرید یک act or series of acts repeated regularly in a precise manner. طریقه عبادت آفیس یک ریچوال بوده و هم 5 نماز از مسلمان هم یک ریچوال است. ما درباره این تاپیک آفیس که آفیس چیه در برنامه که ما قبلا ساختم، ما درباره این تاپیک ما حرف زدیم. و بیشتر از 1000 سال آفیس یک مهم طریقه عبادت از رومن کاتولیک چرچ.
شما یاد بیاوری که آفیس چیه و آفیس خیلی چنین با 5 نماز است. آفیس هم 5 ساعت 5 وقت ای سای مردم منکس عبادت میکردن و هم مثل که مسلم مردم 5 بار هر روز نماز میخوانند. و اینجا ما این برنامه تمام میکنیم و خیلی دوست دارم که شما شنیدی، شما تماس گرفتی، شما با من بودین و خیلی ممنون از همه شما هستم. با امید دیگه دیدار شما منتظر هستم. دست بدانیا.